داستان‌های شب. این داستان رودخانه. نویسنده و تصویرگر تام پریسیوال. مترجم سمیه حیدری. این کتاب از سلسله انتشارات مهرساز. رونی زیر درختی که خیلی دوستش داشت نشسته بود و تپه‌های سرسبز دور تا دور خونه‌شون رو تماشا می‌کرد. رونی عاشق اونجا بود و همه چیزش رو دوست داشت، اما بیشتر از همه اون رودخونه رو دوست داشت. بعضی روزها رودخونه ساکت و آروم بود، درست مثل رونی. گاهی کم آب و بازیگوش بود، درست مثل رونی. بعضی وقتا، البته فقط بعضی وقتا، رودخانه خشمگین و عصبانی می‌غرید، درست مثل رونی. اما عصبانیت هیچ کدومشون خیلی طول نمی‌کشید. زمستون با برف و سرما از راه رسید. هوا خیلی سرد بود. رونی تریک تریک از سرما می‌لرزید. طفلکی خیلی تنها بود. باد هوهو می‌وزید، برف گاهی خیلی شدید و گاهی یواش یواش می‌بارید و رودخانه یخ زد. بابا و مامان پسر کوچولو رو بغل کردن. با مهربانی روی سرش دست کشیدن و توی گوشش حرفای قشنگی گفتن. رونی کمی حالش بهتر شد، اما این برای آب شدن یخ رودخانه کافی نبود. رونی دلش میخواست همه چیز بهتر بشه و مثل گذشته شاد باشه، اما به این راحتی ها نبود. بالاخره زمستون تموم شد. فصل بهار از راه رسید و دشت پر شد از گلهای رنگارنگ، اما رودخانه هنوز یخ زده بود. بعد تابستان شد. پرنده‌ها در آسمان آبی آواز می‌خوندند، اما یخ رودخانه آب نشد که نشد. برگ درخت‌ها زرد و نارنجی شد. پاییز از راه رسیده بود، تا اینکه یک روز رونی صدای خشخشی از زیر برگ‌ها شنید. پرنده زخمی لای بوته‌ها گیر کرده بود. رونی خیلی آروم پرنده رو برداشت و با عجله به خونش رفت. به پرنده غذا داد و زخمش رو بست. صبح روز بعد پرنده کمی سرحال و قبراق شده بود. رونی خوشحال و خندان دوید بیرون. باورش نمیشد چند تا قطره آب روی رودخونه یخ زده بود. تا آخر هفته حال پرنده خیلی بهتر شد. رونی خندید و چشماش از خوشحالی برق میزد. انگار رودخونه هم در زیر یخها جاری بود. چند روز بعد رونی پرنده رو برد توی دشت تا آزادش کنه. با احتیاط در جعبه رو باز کرد و پرنده رو پرداد توی آسمان. رونی خندید. پرنده کم کم در آسمان اوج گرفت. همه تکه های یخ رودخانه شکسته بود و داشتن آب می شدن. پرنده کمی اون طرفتر چرخید و روی یه شاخه نزدیک نشست. رونی به پرنده نگاه کرد. پرنده هم به رونی. رونی یک قدم برداشت. پرنده هم جستی زد. رونی راه افتاد. پرنده هم در کنارش پرواز کرد. رونی دوید. هر جا اون میرفت پرنده هم دنبالش پرواز میکرد. رونی حتی متوجه نشد که آخرین تکه یخ هم آب شده بود و رودخانه دوباره مثل قبل جاری بود. سالها گذشت و رونی متوجه شد که میتونه درست مثل رودخانه باشه. خوشحال و خندان، ساکت و غمگین، خشمگین و عصبانی و هر احساس دیگری جاری در این میان. اما یک چیز حقیقت داشت. رودخانه همیشه در حال تغییر بود. درست مثل رونی. درست مثل زندگی. بچه‌های عزیزم، همیشه جاری باشید و همیشه سرحال و خوشحال باشید. شب بخیر.